سلام به همه دانازونیای عزیز. احتمالا شما هم اگر پیگیر اخبار بین الملل باشین، خبر حضور بیش از 100,000 سرباز روسیه در امتداد مرز اوکراین رو شنیدید. خبری که خطر بروز درگیری و جنگ در شرق اروپا رو بیش از هر زمان دیگری تقویت کرد. اتفاقا در واکنش به این شرایط، آمریکا اعلام کرده که 8500 سرباز ارتش خودش رو در حالت آماده باش قرار داده تا در صورت نیاز در شرق اروپا مستقر بشن. روسیه برنامه‌ریزی برای حمله به اوکراین رو انکار میکنه، اما این اظهارات کمک چندانی به کاهش نگرانی‌ها نکرده. خروج برخی کارکنان سفارتخانه‌های آمریکا و انگلیس از اوکراین نشون میده که اقدامات احتیاطی در حال انجامه. روسیه و اوکراین دو کشور بزرگ اروپا هستند. این دو بخشی از 15 جمهوری شوروی بودند که اتحاد جماهیر شوروی رو تشکیل میدادند. پس از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی در سال 1991، اوکراین به یک کشور مستقل تبدیل شد و از روسیه فاصله گرفت. روسیه یکی از قدرتمندترین ارتش‌های جهان رو در اختیار داره و بین کشورهای نخست جهان با صرف بیشترین هزینه برای ارتش خود قرار گرفته. در مقابل اوکراین از نظر نیرو و تجهیزات نظامی در سطحی بسیار پایین‌تر از روسیه قرار داره، اما به گفته کارشناسان در صورت حمله احتمالی روسیه به این کشور، روس‌ها میتونن با مقاومت قابل توجه و جنگی طولانی مواجه بشن. پس در ادامه با دانازون همراه باشین تا با هم مقایسه‌ای داشته باشیم بین قدرت نظامی روسیه و اوکراین. توسط وبسایت گلوبال فایر پاور در سال 2022 ارائه شده. ولی قبل از اون لطفاً فراموش نکنید که برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کرده و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا در صورت آپلود جدیدترین ویدیوها از اون باخبر بشید. مقایسه تعداد پرسنل نظامی. ارتش اوکراین دارای 209,000 نفر پرسنل و 900,000 نفر پرسنل ذخیره است. این در حالیه که ارتش روسیه دارای 1,014,000 نفر پرسنل و 2,000,000 نفر پرسنل ذخیره میباشد. مقایسه تعداد تانک ها. ارتش روسیه 12,420 فروند تانک در اختیار داره. این در حالیه که ارتش اوکراین 2,596 دستگاه تانک در اختیار داره. تعداد خودروهای نظامی. شمار خودروهای نظامی ارتش روسیه 30,122 دستگاه میباشد. ارتش اوکراین در مقابل 12,303 دستگاه خودرو در اختیار دارد. در زمینه هواپیماهای جنگنده، ارتش روسیه با در اختیار داشتن 772 فروند جنگنده دارای برتری هوایی در مقابل اوکراین. این کشور تنها دارای 69 فروند هواپیمای جنگنده میباشد. شمار بالگردهای نظامی. بخش دیگر برتری هوایی روسیه در مقابل اوکراین مربوط به بالگردهای جنگی این کشوره. روسیه دارای 544 فروند هلیکوپتر جنگیه. این در حالیه که اوکراین تنها 34 بالگرد جنگی در اختیار داره. توان نظامی در دریا. در دریا نیز ارتش روسیه از برتری مطلق در مقابل اوکراین برخورداره. نیروی دریایی روسیه 605 فروند کشتی جنگی در اختیار داره، در حالی که نیروی دریایی اوکراین تنها 38 فروند کشتی جنگی در اختیار داره. همچنین در اعماق آبها هم روسیه 64 فروند زیردریایی داره، در حالی که اوکراین تنها 1 فروند زیردریایی در اختیار داره که 40 سال از عمرش میگذره. پدافند هوایی. در حالی که اوکراین عملاً سیستم پدافند هوایی نداره، روسیه با سیستم‌های پدافند هوایی S-300 و S-400 دارای پیشرفته‌ترین سیستم‌های پدافند هواییه. در روزهای گذشته ارتش روسیه در چارچوب یک رزمایش 2 بردان سیستم موشکی S-400 را در بلاروس مستقر کرده. تعداد توپخانه زرهی. توپخانه زرهی ارتش روسیه بالغ بر 6,574 فروند است. در مقابل ارتش اوکراین 1,067 دستگاه توپخانه زرهی در اختیار دارد. توان موشکی دو کشور. ارتش روسیه دارای 3,391 سامانه موشک‌انداز است و در مقابل ارتش اوکراین دارای 490 سامانه موشک‌انداز میباشد. و در آخر بودجه نظامی دو کشور. بودجه نظامی روسیه در سال 2020 بالغ بر 66 میلیارد و 700 میلیون دلار بوده. در مقابل بودجه نظامی اوکراین در همین سال بالغ بر 5 میلیارد و 924 میلیون دلار بوده است. خب امیدوارم که از ویدیو لذت کافی رو برده باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، ممنون میشم اونو لایک کنین و نظرات خودتون رو تو بخش کامنت ها با اشتراک میذارید. تا یه ویدیو دیگه از دانازون، خدا نگهدار.